این آقا رو میشناسین؟ جک ما، مؤسس علی بابا. مردی که تونست به تنهایی تأثیر بزرگی روی صنعت، اقتصاد و اینترنت کشور چین بذاره. هرگز تسلیم نشوید. مهمترین درس زندگی از بنیانگذار علی بابا. شکست‌های زیادی داشتم. من برای چیزهای خنده‌دار شکست می‌خوردم. من 2 بار در یک آزمون کلیدی دبستان مردود شدم. من 3 بار برای مدارس راهنمایی شکست خوردم. 3 سال تلاش کردم و دانشگاه را شکست دادم. من برای 30 بار درخواست شغل دادم، رد شد. رفتم پلیس، گفتن نه تو خوب نیستی. حتی برای KFC هم رفتم وقتی که به چین می آمد. 24 نفر برای کار رفتند، 23 نفر پذیرفته شدند. من تنها پسر بودم و رد شد. ما به دنبال کار پلیس رفتیم، 5 نفر. 4 نفر از آنها را پذیرفتند. من تنها کسی بودم که آن را دریافت نکردم. بنابراین برای من رد شده. آه، به هر حال من به شما گفتم که برای هاروارد درخواست دادم. برای 10 بار رد شد. میدونم دارن منو رد میکنن. فکر میکنم باید به اون عادت کنیم. ما اونقدر هم خوب نیستیم. حتی امروز ما هنوز تعداد زیادی از افراد رد شده رو داریم. فکر نمی کنم که در این دنیا آدم‌های زیادی باشن که بیش از 30 بار رد شده باشن. تو میدونی تنها چیزی که ما هرگز رها نمی‌کنیم، تنها چیزی که ما شبیه فارست گامپ هستیم، ما به مبارزه ادامه میدیم. ما به تغییر خودمون ادامه میدیم. ما شکایت نمی کنیم. چه موفق باشیم یا نه. من متوجه میشم که وقتی کار رو تموم کردن، اگه اشتباه کنن و شکست بخورن، اگه همیشه با دیگران رقابت کنن، این مرد هرگز بر نخواهد گشت اگر اون مرد فقط خودشو چک کنه. آره اینجا چیزی برای من اشتباهه. چیزی در من وجود داره. این یارو امید داره. جک ما مؤسس علی باباست. کمپانی همتای او یک کمپانی پورتال می باشد. او رسما ثروتمندترین مرد چین است و ثروت شبکه‌ای او تقریباً 25 میلیارد دلار است. جک ما فقط 7.8% سهام علی بابا را در اختیار دارد و 50% سهام علی پای نیز در اختیار اوست. ارزش علی بابا شاید بیشتر از فیسبوک یا حتی کمپانی‌هایی مثل آمازون باشد. داستان زندگی علی بابا بسیار جالب است، اما نباید گول این اعداد و ارقام را بخورید. شاید فکر کنید که او به سادگی به این جایگاه رسیده، اما این اتفاق نتیجه سخت کوشی‌اش بوده است. جک ما یکی از میلیاردرهای خودساخته است که در ناحیه جنوب شرقی چین متولد شد. برادر بزرگش او را بزرگ کرد و خواهر کوچکترش نیز همراه آنها زندگی می‌کرد. خانواده او یک خانواده موزیسین سنتی بودند و در آن زمان جزء طبقه متوسط محسوب می‌شدند. زمانی که ریچارد نیکسون رئیس جمهور آمریکا بود، به محل زندگی آنها در کشور چین در سال 1972 سفر کرد و از آن پس وضعیت توریستی در آن محل بهبود پیدا کرد و جک ما تصمیم گرفت از این فرصت نهایت استفاده را داشته باشد. او در کودکی به یادگیری زبان انگلیسی پرداخت و هر روز صبح در نزدیکی پارک منزلشان دوچرخه سواری می‌کرد و با توریست‌های اطراف پارک صحبت می‌کرد. سپس یک دختر خارجی را ملاقات کرد که به او نام مستعار جک را داد، زیرا تلفظ کردن اسمش برای او سخت بود. جک بعد از فارغ التحصیلی از لیسانس در زبان انگلیسی به عنوان یک معلم انگلیسی در محل زندگیش مشغول به کار شد و در ماه $12 حقوق می‌گرفت. بعد از آن وارد کارهای بسیار زیاد دیگری شد و بسیاری از افراد او را رد کردند و لحظات شکست زیادی را تجربه کرد.
در دوران کودکی مدام در امتحانات مدرسه شکست می‌خورد. زمانی که بعد از دبیرستان برای دانشگاه درخواست داد، نتوانست کنکور را با موفقیت پشت سر بگذارد. 3 بار دیگر در کنکور قبول نشد و در نهایت به دانشگاه محلی شهر خودشان رفت. او حتی برای دانشگاه هاروارد هم 10 بار درخواست داد، اما هر بار رد شد. بعد از لیسانس هم مدام به دنبال شغل‌های مختلف گشت. تقریباً 30 بار بعد از فارغ التحصیلی درخواست شغل داد که همه آنها رد شد. در مصاحبه‌های بسیار زیادی شرکت کرد. مثلا او تعریف می‌کرد که برای یک شغل 24 نفر آمده بودند که 23 نفر از آنها قبول شدند و تنها کسی که رد شد جک ما بود. زمانی که در مورد این سختی‌ها از او سوال شد، پاسخ داد که همه ما باید به نادیده گرفتن و رد شدن در زندگی عادت کنیم و از آن به عنوان یک فرصت برای یادگیری و رشد بیشتر خودمان استفاده کنیم. قبل از 20 سالگی دانش آموز خوبی باشید. برای کارآفرین شدن صبر کنید و فقط چند تجربه کوچک داشته باشید. بین 20 تا 30 سالگی افراد تاثیرگذار را دنبال کنید. به یک شرکت کوچک بروید. معمولاً در شرکت‌های بزرگ فرایندها را به خوبی فرا می‌گیرید و عضوی از یک ماشین بزرگ خواهید بود. اما زمانی که به شرکت کوچکی بروید، شما یاد می‌گیرید که پرشور باشید و رویا پردازی داشته باشید. یاد می‌گیرید که تعداد زیادی کار را همزمان انجام دهید. بنابراین پیش از 30 سالگی مهم نیست که به چه شرکتی خواهید رفت. مهم رئیس شماست. مهم کسی است که شما به دنبال او می‌روید. یک رئیس خوب به شیوه متفاوتی به شما آموزش می‌دهد. در این دوره سنی تا می توانید اشتباه کنید. از اینکه شکست می خورید نگران نباشید. به زمین می افتید و دوباره بلند می شوید. از این شکست ها یاد بگیرید و لذت ببرید. مهمترین درآمدی که شما در آینده کسب خواهید کرد یادگیری از همین شکست های سنین جوانی است. بین 30 تا 40 سالگی باید دقیق فکر کنید که آیا می خواهید برای خودتان کار کنید یا خیر. آیا واقعا می‌خواهید یک کارآفرین شوید؟ بین 40 تا 50 سالگی شما باید کاری را انجام دهید که در آن ماهر هستید. سعی نکنید از این شاخه به آن شاخه بپرید و کار خود را عوض کنید، زیرا خیلی دیر شده است. ممکن است با این تغییر موفق شوید، اما احتمال شکست شما بسیار بالاست. بنابراین از 40 تا 50 سالگی روی کارهایی که در آن ماهر هستید تمرکز کنید. بین 50 تا 60 سالگی برای جوانان کار کنید، زیرا افراد جوانتر بهتر از شما کار می کنند و می توانید به آنها اعتماد کنید. روی جوانان سرمایه گذاری کنید و مطمئن شوید که خوب کار می کنند و خوب یاد می گیرند. از 60 سالگی به بعد برای خودتان وقت بگذارید. به ساحل بروید، آفتاب بگیرید. الان برای تغییر خیلی دیر شده است. جک ما که تا 33 سالگی حتی یک بار هم رایانه را از نزدیک ندیده بود، اکنون به شناخته شده ترین کارآفرین چینی در عرصه تجارت الکترونیک تبدیل شده است. او که در دوران انقلاب فرهنگی در چین رشد یافت، غریزه و استعداد کارآفرینی خود را حفظ کرد و سرانجام توانست به یک کارآفرین موفق تبدیل شده و شرکتی را تأسیس کند که از پیشگامان تجارت الکترونیک در چین به شمار می رود. جک ما که نه تحصیلات دانشگاهی مرتبط با کسب و کار و نه هیچ گونه حمایت مالی خاصی داشت، صرفاً با اتکا بر روحیه کارآفرینی خود و اهداف بلند پروازانه‌ای که در سر داشت، امروزه نفر اول بزرگترین شرکت B2B تجارت در جهان یعنی گروه علی بابا است. بیزینس تو بیزینس. جک ما در 15 اکتبر 1964 در شهر هانگژو در چین زاده شد. جک اندام لاغر استخوانی داشت و اغلب به خاطر آزار و اذیت همکلاسیانش با آنها دعوا می‌کرد.
اینکه بعدها توانست با سایت ایبی در چین رقابت کرده و آن را شکست دهد، شاید ریشه در همین روحیه او داشته باشد. وی میگوید از اینکه با بچه‌هایی که از خودم بزرگتر بودند دست به یقه شوم، اصلا احساس ترس نمی‌کردم. و در مصاحبه دیگر روحیه کوسه‌ای را در ایبی جاه طلبی و بلند پروازی خود اینگونه ترسیم کرد: اگر اقیانوس باشد، علی بابا نیز کروکودیل رود یانگتسه است. اگر در دریا با کوسه مبارزه کنیم شکست خواهیم خورد، ولی در رودخانه بر او پیروز می‌شویم. بعد از آنکه ریچارد نیکسون رئیس جمهور آمریکا از هانگژو بازدید کرد، گردشگران زیادی به آن شهر سرازیر شدند. جک که انگلیسی را به صورت خودآموز و با خواندن کتاب آموخته بود، از فرصت پیش آمده استفاده کرد و از طریق صحبت با گردشگران توانست زبان خود را تقویت کند. او به جلوی هتل‌ها می‌رفت و به صورت رایگان گردشگران را به گردش در شهر می‌برد. این کار برای او مانند تمرینی جهت تقویت مهارت زبان انگلیسی بود. او خود در این باره می‌گوید: به شدت به یاد گرفتن انگلیسی علاقه داشتم. به مدت 8 سال هر روز صبح در برف و باران 40 دقیقه دوچرخه سواری می کردم تا به هتلی در نزدیکی هانگژو و 100 مایلی جنوب غربی شانگهای برسم. در آن دوران سیاست‌های چین تغییر کرده بود و گردشگران زیادی به چین می آمدند. من به طور رایگان مناطقی را که بلد بودم به گردشگران نشان می دادم و در عوض انگلیسی یاد می گرفتم. آن 8 سال عمیقاً مرا تحت تأثیر قرار داد. من از اغلب چینی‌ها بیشتر با دنیای اطرافم آشنا بودم. آنچه از کتاب‌ها و معلمانم آموخته بودم با آنچه از گردشگران یاد می گرفتم بسیار تفاوت داشت. تلفظ نام چینی ما سخت بود و نام مستعار جک نیز توسط یک گردشگر آمریکایی که با او دوست شده بود بر روی او گذاشته شد. در 1979 با خانواده مورلی که برای سفری چند روزه به استرالیا از استرالیا به چین آمده بودند آشنا شد. جک و 2 فرزند مورلی 3 روز را با هم گذراندند و به سرعت با هم دوست شدند. در 1985 آنها جک را دعوت کردند تا برای تعطیلات تابستانی به استرالیا بیاید. او نیز دعوت آنها را پذیرفت و برای تعطیلاتی 1 ماهه به استرالیا رفت. این اولین سفر جک به خارج از چین بود. او میگوید: قبل از اینکه از چین خارج شوم اینطور آموخته بودم که چین ثروتمندترین و شادترین کشور دنیاست. اما وقتی که به استرالیا رسیدم با خود گفتم آه خدای من، همه چیز با آنچه من فکر می کردم تفاوت دارد. از آن به بعد طرز تفکر خود را تغییر دادم. دوستی جک و خانواده مورلی در طول 3 دهه بعد همچنان باقی ماند. کن مورلی خیلی از اوقات به دانشگاهی که جک در آن درس می‌خواند سر می‌زد تا به او کمک کند. او حتی $22,000 با او شریک شد تا او بتواند اولین آپارتمان خود را در هانگژو خریداری کند. جک ما از مورلی به عنوان پدر دوم خود یاد می‌کند. بدون داشتن پول و ارتباط با افراد مهم، تنها راهی که جک می توانست به موفقیت برسد تحصیل بود. او 2 بار در آزمون ورودی دانشگاه شکست خورد، ولی نهایتاً توانست وارد مؤسسه مربیان هانگژو شده و در سال 1988 با مدرک کارشناسی زبان انگلیسی فارغ التحصیل شود. او بعدها در نشستی اعتراف کرد که 10 بار برای تحصیل در هاروارد اقدام کرده و هر بار شکست خورده است. بعد از فارغ التحصیلی تا آنجا که میتوانست دنبال شغل گشت و سرانجام با حقوق 12 تا 15 دلار در ماه به عنوان مدرس انگلیسی در دانشگاه دیانزه هانگژو مشغول به کار شد. او میگوید همیشه این آرزو را داشتم که وقتی کارم به عنوان مدرس تمام شد به یک کسب و کار مثل هتلداری یا چیزی شبیه آن بپیوندم.
عمیقا میخواستم کاری انجام دهم. در 1992 فضای کسب و کار رونق پیدا کرده بود و برای کارهای زیادی رزومه فرستادم، اما هیچ کس من را نمیخواست. در طی مجموعه رستوران‌های KFC، هتل محلی برای استخدام به پلیس هر بار اقدام کرد، اما به در بسته خورد. او برای گذران زندگی یک مؤسسه ترجمه تأسیس کرد. از این طریق با برخی شرکت‌های خارجی که در چین کار می‌کردند آشنا شد. کمی بعد به عنوان مترجم برای یک سفر کاری به آمریکا رفت. در آنجا با دوستان هموطنش که در سیاتل زندگی می‌کردند تماس گرفت و وقتی مهمان خانه آنها بود برای اولین بار یک رایانه را از نزدیک دید. در آن زمان تقریباً هیچ رایانه شخصی در چین وجود نداشت. جک می‌گوید ترسیده بودم، چرا که شرکت‌های بسیار کمی در چین رایانه داشتند. رایانه یک فناوری پیشرفته و گران قیمت به شمار می‌رفت. دوستانم به من گفتند نترس جک، بم که نیست، به هر چه که می‌خواهی دست بزن. اولین کلمه‌ای که او در اینترنت جستجو کرد نوشابه بود و وقتی نتیجه مرتبط با چین پیدا نکرد، بعد از کمی تعجب یک ایده بزرگ به ذهنش رسید. جک به سرعت به رایانه و اینترنت علاقمند شد و از دوستانش خواست برای مؤسسه ترجمه او یک وبسایت طراحی کنند. در 1995 وبسایت آنلاین او بر روی اینترنت قرار گرفت و قبل از آن هرگز به یک صفحه کلید دست نزده بود. به همین خاطر است که خودم را مرد کوری می‌دانم که بر پشت یک ببر کور سوار شده بود. وقتی که به چین برگشتم، در روزی که می‌خواستیم به اینترنت متصل شویم، دوستانم را به خانه دعوت کردم. به خاطر اینکه از یک دایالاب استفاده می‌کردیم و سرعت کند بود، 3 ساعت و نیم منتظر ماندیم تا نصف یک صفحه بارگذاری شود. چقدر این قسمتش آشناست برای ما و ما هم هممون این تجربه رو داشتیم. ما از خود پذیرایی می‌کردیم، تلویزیون می‌دیدیم و همچنان منتظر بودیم. من بسیار خوشحال بودم چرا که به مهمانانم ثابت کرده بودم که اینترنت وجود دارد. خیلی زود جک $2000 از دوستانش قرض گرفت تا سایت صفحات چین را که اولین سایت تجاری در چین بود راه اندازی کند. مدتی بعد به خاطر اینکه این سایت در یافتن مدل کسب و کار به مشکل برخورده بود، آن را رها کرد. سپس مدتی به عنوان مدیر اجرایی یک شرکت فناوری اطلاعات با دولت همکاری کرد، اما کمی بعد استعفا داد چرا که نمی‌توانست سیستم دولتی را تحمل کند. بعد از آن مدتی در وزارت تجارت خارجی مشغول بود و گروهی را سرپرستی می‌کرد که در زمینه تسهیل تجارت الکترونیک فعالیت می‌کردند. در همین زمان بود که در سال 1988 با هموطنش جری یانگ، یکی از بنیانگذاران یاهو، آشنا شد. جک ما 2 بار در تأسیس کسب و کار اینترنتی خود شکست خورد، ولی سرانجام در سال 1999 $60,000 وام گرفت تا با استفاده از فناوری اطلاعات به رویای خود جامعه عمل بپوشاند. با این پول جک و تیم 18 نفره‌اش در آپارتمان شخصی او با این خط مشی که تجارت را برای شرکت‌های کوچک و متوسط آسان‌تر کند، سایت alibaba.com را راه اندازی کرد. علیبابا به تولید کنندگان این امکان را میداد که کالاهای خود را بر روی سایت ثبت کرده و خریداران نیز می توانستند به طور مستقیم این کالاها را از طریق سایت خریداری کنند. او میگوید میخواستم یک شرکت جهانی داشته باشم. به همین خاطر نامی را انتخاب کردم که در همه جای جهان شناخته شده باشد. تلفظ علی بابا آسان است و مردم در تمام دنیا با این شخصیت در داستان 1001 شب آشنایی دارند. جک تجربه‌های زیادی را در طول زندگی خود تجربه کرد. به شرکت‌های مختلف، کارهای متفاوت دست زد و نمونه بارز کسی است که از فرش به عرش رسیده است.
یکی از نکات اصلی که باعث موفقیت جک ما شده است این است که او به نقش مشتری و رضایتمندی او در رسیدن به موفقیت اهمیت بسیاری می‌دهد.